فکر می‌کنی اگر یک روز همه حرف‌ها از زندگی تو حذف شود، همه ادعاها، همه آرزوها، همه چیزهایی که درباره خودت گفته‌ای و فقط انتخاب‌هایت باقی بماند، فقط چیزهایی که برایشان وقت گذاشته‌ای، فقط چیزهایی که دنبالش رفته‌ای، فقط چیزهایی که برایشان رنج کشیده‌ای، مردم درباره تو چه خواهند گفت؟ خواهند گفت این آدم خریدار چه چیزی بود؟ این سوال شاید عجیب به نظر برسد، اما عطار 800 سال پیش در قالب حکایتی کوتاه سوالی پرسید که هنوز هم آراممان نمی‌گذارد. او از پیرزنی می‌گوید که چیزی نداشت، تقریباً هیچ. اما همان پیرزن در پایان حکایت به ما درسی می‌دهد که شاید بسیاری از ثروتمندان و دانایان از آن محروم بمانند. عجیبتر این که عطار بعد از شنیدن حرف او ناگهان از یوسف میرسد به ملک بی منتها و راز این پرش تمام معنای حکایت است. بیا اول داستان را بشنویم، نه آنطور که معمولاً نقل می شود، بلکه آنطور که عطار می خواهد ما ببینیم. عطار می گوید روزی که یوسف را می فروختند، مصریان از شوق او می سوختند. همه آمده بودند، همه می‌خواستند صاحب آن زیبایی شوند، همه می‌خواستند آن گوهر را به دست بیاورند. عطار می‌گوید بهای او را تا 5 برابر وزنش مشک می‌خواستند. قیمت‌ها بالا می‌رفت، رقابت شدیدتر می‌شد و درست در میان آن جمعیت پیرزنی ظاهر شد. نه ثروتمند بود، نه صاحب قدرت، نه چیزی داشت که در آن بازار دیده شود. عطار فقط می‌گوید پیرزنی بود به خون آغشته و چند رشته ریسمان به هم رشته بود. همین. تمام دارایی او، چند کلاف ریسمان. اما چیزی که بعد از این اتفاق می افتد اصل حکایت است. پیرزن جلو آمد، دلال را صدا زد و گفت من از آرزوی این پسر سرگشته شدم. برای او 10 کلاف ریسمان رشتم. اینها را از من بگیر و یوسف را به من بده. اینجا معمولاً همه به ریسمان ها نگاه می کنند، اما عطار می خواهد به چیز دیگری نگاه کنیم و چند لحظه دیگر خواهیم فهمید چرا. دلال خندید و حق هم داشت. 100 گنج یک طرف بود، 10 کلاف ریسمان یک طرف. مقایسه‌ای وجود نداشت. گفت این گوهر یگانه در حد توان تو نیست. بهای او 100 گنج است. تو با این ریسمان ها چه می خواهی بخری؟ و اینجا حکایت می توانست تمام شود. یک داستان درباره فقر، درباره آرزویی دست نیافتنی، درباره فاصله میان خواستن و توانستن. اما درست همینجا پیرزن جمله‌ای می گوید که تمام مسیر حکایت را عوض می کند. گفت میدانم، خودم میدانم، هیچ کس یوسف را به این بها به من نمی فروشد. اما همین برایم کافی است که دوست و دشمن بگویند این زن از خریداران او بود. برای چند لحظه مکث کن. پیرزن چه گفت؟ او نگفت یوسف را به من بدهید. او نگفت باید معامله انجام شود. او حتی نگفت من امید دارم او را بخرم. گفت همین برایم کافی است که بگویند من هم از خریداران او بودم. چرا؟ چرا این جمله برای عطار اینقدر مهم است؟ راز حکایت همین جاست. پیرزن چیزی را فهمیده بود که خیلی از ما فراموش کرده ایم. او فهمیده بود ارزش زندگی فقط به چیزهایی نیست که به دست می آوریم. گاهی به چیزهایی است که شایسته خواستن می دانیم. او می خواست نامش در کنار نام کسانی قرار بگیرد که یوسف را شناختند، که زیبایی را شناختند، که ارزش را شناختند، که گوهر را از سنگ تشخیص دادند. او نمیخواست بیرون از این صف بماند و اینجا یوسف فقط یوسف نیست. عطار دارد از چیزی بزرگتر حرف میزند، از هر آنچه ارزش خواستن دارد، از خوبی، از زیبایی، از حقیقت، از پاکی، از معرفت، از قرب خدا، از هر چیزی که روح انسان را بالا میبرد. و ناگهان حکایت دیگر درباره یک پیرزن نیست، درباره من و توست. اگر زندگی ما را نگاه کنند، خواهند گفت ما خریدار چه چیزی بوده ایم. چون همه ما خریداریم، همه، هر روز، با وقتمان،
با توجهمان، با فکرمان، با عمرمان داریم چیزی می‌خریم. سوال این نیست که آیا خریدار هستی یا نه. سوال این است خریدار چه هستی؟ آیا خریدار حقیقتی یا خریدار تایید مردم؟ خریدار رشد یا خریدار راحتی؟ خریدار دانشی که نوری به جهان اضافه کند یا فقط چیزهایی که چند روز خوشحالت کنند و تمام شوند؟ این همان سوالی است که عطار آرام آر در دل حکایت پنهان کرده است. اما یک خطر وجود دارد، خطری که تقریباً همه ما گرفتار آن می‌شویم. وقتی خوبی را می‌بینیم، وقتی حقیقت را می‌بینیم، وقتی زندگی شایسته‌ای را می‌بینیم، گاهی به جای آن که به سمتش برویم، به خودمان نگاه می‌کنیم و می‌گوییم من که به اندازه آن خوب نیستم، من که به اندازه آن پاک نیستم، من که به اندازه آن دانا نیستم، من که چیزی ندارم. و بعد آرام آرام خواسته را کوچک می‌کنیم. نه چون آن گوهر کوچک شده، چون خودمان را کوچک دیدیم. اما پیرزن این کار را نکرد. این یکی از زیباترین بخش‌های حکایت است. او ارزش یوسف را پایین نیاورد. نگفت این چند کلاف برابر 100 گنج است. نه، او فاصله را می‌دید، فقر خودش را می‌دید، کوچکی داراییش را می‌دید، اما عظمت محبوب را انکار نکرد. و این یکی از نشانه‌های اخلاص است. نه خودت را فریب بدهی، نه محبوبت را کوچک کنی. بعد از این عطار نتیجه حکایت را میگوید و ناگهان از پیرزن به همت عالی میرسد. میگوید هر دلی کو همت عالی نیافت، ملک بی منتها حالی نیافت. چرا؟ چون انسان به اندازه محبوبهایش بزرگ می شود. اگر تمام زندگیت دور چیزهای کوچک بچرخد، دلت هم کوچک می شود. اما اگر چشم دلت چیزی را ببیند که ارزش خواستن دارد، حتی اگر هنوز از آن دور باشی، خود این خواستن تو را تغییر می دهد. برای همین عطار بعدش می گوید چشم همت چون شود، خورشید بین کی شود، با ذره هرگز هم نشین. وقتی کسی خورشید را دید، دیگر چگونه میتواند تمام عمرش را صرف ذره ها کند؟ اما مراقب باش، این حکایت درباره جاه طلبی نیست، درباره ثروت بیشتر نیست، درباره مشهور شدن نیست، درباره مسابقه با دیگران نیست. همت عالی یعنی خواستن چیزی که خودت را هم بالا ببرد، خواستن چیزی که تو را به خدا نزدیکتر کند، خواستن چیزی که اگر به سمتش حرکت کنی انسان بهتری شوی. برای همین است که پیرزن قهرمان این داستان است. نه چون یوسف را خرید، عطار هرگز نمیگوید خرید، نه چون ثروتمند شد، نه چون موفق شد، بلکه چون گوهر را شناخت و حاضر نشد به خاطر فقر خودش از دوست داشتن آن گوهر دست بکشد. شاید امشب قبل از خواب فقط یک سوال از خودت بپرسی: اگر امروز از روی زندگی من قضاوت کنند، اگر تمام حرفهایم حذف شود، اگر فقط انتخابهایم باقی بماند، خواهند گفت من خریدار چه چیزی بودم؟ و آیا آن چیز ارزش تمام این عمر را داشته است؟ خدایا، چشم ما را به گوهرهای واقعی زندگی باز کن. کمکمان کن خریدار چیزهایی باشیم که روحمان را بزرگ می کنند. ما را در صف دوستداران حقیقت، خوبی، زیبایی، رحمت و نور خودت قرار بده و همتی به ما عطا کن که هیچ وقت به ذره ها قانع نشود. آمین.